बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। یک ذکری بسیار عجیب که حلال مشکلات است. مشکلات انسان را برطرف کنه، مصیبت ها را برطرف کنه و بزرگا و عرفا برای ذکر بسیار زیاد توجه داده و ما هم میتونی ذکر آسان را بخوانی و بسیار مفید ثابت میشه و او ایه که بعد از نماز یا هر وقت ما میتونی بگی که یا حی یا قیوم، یا لا اله الا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، علی ولی الله. همیشه این ذکر که استکنی آقا برادر من بسیار کست مفید است. سا چی مو میتنی در او کار خانه رمونی، دفتر موری، گاڑی میچلانی، اینی ذکر 157 مرتبه بگی یا قیوم، یا قیوم، یا قیوم، یا قیوم، که انسان را عمرش طولانی مونه و انسان آرام آرام، یعنی آهسته آهسته by the passage of time محرم اسرار پروردگار عالم میشه. یعنی پروردگار عالم محرم اسرار خمونه این انسان را و انسان رازهایی که در دنیا و کائنات که مخفی است طرف از نامتوجه میشه. گویایی که انسان که خدا رابطهش مستحکم میشه. این ذکرها را باید طرفش توجه بدیم عزیزان من، برادران من، که انسان این ذکرها را که اهل بیت گفته یا علما مقدر معنیش است که ما هر چی بیشتر ارتباط از مکد خدا قوی شونه، هر چی بیشتر ارتباط از مکد خدای لا یزال مضبوط شونه، تا ما یک زندگی خدایی داشته باشی، تا ما یک زندگی الهی که داشته باشی و خدای زندگی خدایی که ما زندگی ها پرسکون میشه، تنشن آرامیش، تنشن از بین مورا آرامیش که انسان نصیب میشه. و خلاصه این ذکرها را حتما بخوانین که ما از علما از بزرگا شنیدم، گفتم برای شما هم بیان کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.